саидаи рамазон ғолиби даври ҷумҳуриявӣ озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст мебошад. барои ҳамсинфонаш бо рафтору кирдораш намунаи ибрати онҳо аст. ӯ мегӯяд ки дар тарбияи ӯ саҳми волидонаш калон аст. аз ин рӯ кӯшиш дорад ба қадри заҳмати онҳо расида шахси баобрӯ гардида ифтихори падару модараш гардад. این اولین درجه به واسطه زحمت آموزگاران مؤسسه و پدر و مادرم بود که من به این جاده ها رسیدم. پدر و مادرم مرا دستگیری نمودند، تعلیم و تربیه آنها، نصیحت های آنها و همچنین توصیه دادن مخصوصا پدرم که مرا به خواندن کتاب ها جلب می نمود و همیشه در ساحه ایجاد مرا دستگیری میکرد. بسیار سهم آنها بزرگ می باشد و پدر و مادر شخصانی هستند که خصوصا برای من در همه حالتهای زندگی دستگیر و راهنما و راهگشا و همچنین یاور بودند که آنها در همه حالت در همه وضعیت مرا دستگیری می نمودند و محض با دستگیری های پدر و مادر عزیزم بود که یعنی با دستگیری های والدین عزیزم بود که من به این جاده های بس و دشوار قدم نهادم و به این شاهراه بزرگ معنویات رسیدم. سعیده همراه والدانش در دهه نوبهار دهات توگرک ناحیه وسه امور به سر میبرد. این منزل خاکسارانه آنها میباشد. سعیده همینجا به وای رسیده است. مادرش و پدرش خود را عائله خوشبخت می‌حسابند. 5 فرزند، 3 دختر، 2 پسر. همش با تربیت خوب سازن. نوزی 4 تاش نه زندگی داره چون با خونه و در کودک سنگ و علایده مستقلا زندگی کسان نمی سعیده تمام دیگه. این فرزندی آخرانه. کلین دارین؟ واه. تا کلین دارم. خوش کردی کلینو؟ کلینو رو وقت خودم رفتم خوش کردم. بچه‌تونی؟ نه یادش نمی بچه‌ها گفتن خودت خوش که خب که قد خود مثال خونه با معقول باشه. گفتم خب خودم معقول که من چی معقول دارم میگن نه خود بعد خود خوش کنم. اویستما شریفова در صحبت با ما درباره صحیفه‌های حیات اولیه‌شون همراه شوهرش رمضان خوجایف با اظهار قناعتمندی سخن میگوید. او گفت که همسرش شخصی عاقل است، بینشون همدیگر فهمی است. در زندگی میگم یگان شکایت ندارم. چی گپ چی کارشه با مسئولیته. همه کارمون با مسئولیته. یگان گپی مثلا دغلی نمیزنه. سازه نغزه تری همه طرف خش مردی میفهمیدگیه. سازه همه طرف نغزه. خاک در زندگی کم نیم یا خیلی کردن میشن فهمی خاک بو میشه جایی که میشن فهمی بو ساز میشه مسئولیت خاطی بو همش ساز طوریه خود. خیلی بو زنه باید وزنی شه بکن. نسبت مردک. شما وزنی میشی؟ آه. خیلی گپی نمیفهمیدگیم با باید ما وزنی ایختیم شود. اول شکرانه پروردگار میکنیم که چنین فرزنده رو با ما لایق گردانده است. بعد از آن شکرانه آزادی، صلح و ثبات و استقلالیت همه این دستاورد و استقلالیت است که ما با چنین روز با چنین آزادی و چنین خرسندی رسیدیم. فرزند همچون یک گل است کوتاه‌تر. اگر ما گل را آرایش ندیم گل سرایی می شود. وقتی که گل را شاخه زیادیش رو قیچ کردی گل بزی می شود. فرزند همچون همین گل است. دویم باید در همه رفتاری فرزند اشتراک کنه پدر. آنها زندگی خوب گذراندند، فرزندان خوب به وای رسانیدند. در سمت کارهای روزگارداری و تربیت فرزندان با مصلحت همدیگر عمل کردند. همه کرتای توقیه چیزی باشه میدوزم. همه که هنرمندی ما در همین خونه گفتیم پا نان میپزیم مثال پخصپزی همین خونه در کلای ما دیگه ما هم قهی نداریم. تری معلوماتی مثال چی ندارم خیلی. همین خونه را خش نمیخواد بعد خدمت خیلی باشه میکنیم مثال. اویستما و رمضان همچون همسر از حیات گذراندهشان راضی هستند و سعیده هم از والدانش راضی می باشد و کوشش میکند در رفتار و گفتار پیروی والدانش باشد. خوشبخت باید خوشبخت‌ترین زندگیمو در زندگی نمی سعیده نه شما خود چند بار برو مثال بعد دبدبه صاحبی گفتم پا جایزه شید خیلی ساده نه زمین خوش ابرو نیسته.